چطور بچه‌ها، درود بر شما. اومدیم با فرست ایمپرشن که چه عرض کنم، تجربه من بعد از 7-8 ماه از اسکات گیم. فیلمش اون موقع که دیدم من واقعا نمیدونستم با چی طرفم یا باید انتظار چی داشته باشم. حتی یکی از واکنش‌های اولیه‌ام بعد از یه مدت که هنوز مطمئن نبودم اصلا رو جدی بگیرم یا نه این بود که این بالاخره یه جا نردها رو یا این جمعی که روشون دست گذاشتن میخواد مسخره کنه دیگه یا نه. اما رانگ که خب مشخصا اشتباه می‌کردم. اما نکتهش این بود همون موقع اینطوری بودم اگه داری مسخره هم می‌کنی یا می‌خواید بکنید جون بچه‌تون اینطوری مسخره کنین، این چقدر باحاله، چقدر فانه. آقا دمت گرم، عجب چیزی شد این اسکات عزیز. وات که خب بالاخره بی خیال اون پیش‌فرض و تصور شدم بعد یکم نشستم فیلمو دیدم و لذت بردم. این البته نشستم فیلمو دیدم لذت بردم که مثلا دراپ نکردم، همون بازی که داشتم دیدم مثلا تا یه جاییش هنوز اینطوری بودم که یه پیش‌فرضی داشتم، یه تصوری داشتم، بعد از اون بی خیال شد. من چیزایی که از ادگار دیدم انتمن، بیبی درایور، سینگ، تینتینه و از بین همه اینا تینتین رو فقط دوست داشتم و جایی که اصلا متوجه شدم اصلا ادگار دارم میبینم سر دیدن اسکات پیلگریم بود و اینکه اینطوری بودم عجب کارگردانی، بذار ببینم این دیگه چی ساخته و اینطوری هم که به بیبی درایور ساخته که اصلا من بیبی درایور رو دوست نداشتم. درست یادم باشه هیچ کدوم از بچه‌ها که نشسته بودیم دیسکورد خوشمون نیامد بیبی درایور رو، ولی خب این اسکات فرق کرد، تقریبا همون فرمول داشت، تقریبا اونم یک سری جا قطعا خب دو تا چیز متفاوته ولی خیلی بهتر جواب داده بود و خوبم جواب داده بود. در این که خیلی اون سرعت به یک سری چیزا شدت میداد و جدای از بحث مزیت و ضررهای سرعت، متاسفانه همین اسکات هم یک سری جاها میتونست یکم بورینگ بشه یهو که حتی خودم هم سورپرایز میکرد. یعنی اینطوری بودم خب اگه حتی همین اسکات هم که دارم لذت میبرم یک سری جا مه میشه، مشخصه چرا بیبی درایور رو هر جور نگاه میکنم خوشم نمیاد. ولی خب یکی از کمیک ترین یا بهترین لایو اکشن یا هر آنچه که اسمشو میشه گذاشته که شخصا تجربه کردم و حس نمیکنم اگه یه لیست تاپ 10 چیزی بخوایم در بیاریم از فیلم این شکلی هیچ اسمی از اسکات برده نشه. اصلا به نظرم امکان نداره تا اونجایی که من فیلم این شکلی دیدم. یه چیزی که نوشته بودم اون موقع این بود که خب 2024 و ما یه سری درخواست ها داریم از شکل ادپتیشن ها و دایرکشنشون. مثلا وان پیس لایو اکشنش میاد اینطوریم که آها این اون مشکل رو فیکس کرد، فلان اثر میاد میبینیم اون مشکل این فیکس کرد. بعد جالبش اینه که انگار جوابمون رو 2010 گرفتیم که باعث میشه به من حس کهنه نده یا اینکه طنزهاش اگه قدیمی شده یا هر چیزی یا اگه من بومر شدم هنوز لذت بخش بشه، به خاطر اینکه هنوز جای چیزای این شکلی کمه تو صنعت. شاید حالا من اونقدر دنبال نکردم که باعث میشه بگم اوکی اگه من دنبال راه حل یه چیزی هم 2010 اونو داشتم. البته نمیخوام تو اون سطح مقایسش کنم، ولی مثلا میگم گیم اف ترونز اون موقعی که میمد هفتگی ما میدیدیم یادم همون جایی که فکر میکردیم مانیتورمون خراب شده هیچی نشون نمیده، صفحه سیاه بود و یه فایت توی شب و نتونسته بود در بیاره. از اون موقع 3-4 سال گذشته و من هنوز اینطوری بودم که کجا من قراره یه فایت توی شب خوب ببینم. رفتم تو فیلم لوردز آف د رینگ که بر 10 سال پیش دیدم، یعنی من جوابم از 10 سال پیش گرفتم و خب اونم خیلی خوبه ها، ولی یه همچین حالتی داشت انگار برام. چیزای مختلف زیادی هستش که اون موقع بیشتر نوشته بودم، بیشتر اشاره کرده بودم، بیشتر ایراد گرفته بودم، بیشتر تعریف کرده بودم. یه چند تاشو حالا شاید بگم و بهشون اشاره کنم. مثلا یه چیزی که نوشته بودم در رابطه با مسئله کاراکترهای اجی و البته اجی که حالا نه به خصوص اصلا یه اجازه بدید. ببین معمولا ما میگیم کاراکترهای اجی بدن و خوشمون نمیاد و واقعا هم بد هستن و بد اجرا شدن، ولی وقتی یه چیزی ببینی که درست در آورده قضیه رو، شاید حتی اگه فن نشی حداقل از این بدت نمیاد به خصوص و لذت میبری. در نتیجه اگه اجی خوب دیدی خوشت نمیاد اوکی، ولی اجی پس مساویه با بد اشتباه هست. حالا کاراکتر اجی بحث نیست، هر چیزی میشه جای این قضیه گذاشت که در رابطه با همین بیشتر نمیشه بودم اون موقع که آره فکر نمی‌کردم از یه سری کاراکترها و یک سری اتفاقها خوشم بیاد، چون یک سری چیزایی که داره اتفاق میفته حقیقتا تصویری یک چیز حال به هم زنه برام، ولی باز حداقل اینجا اوکی بودم حتی اگه لذت نبردم. توی این قضیه کاراکترها چیزی که بعدم اومد یا نیومد، خب قطعا خیلی چیزهای دیگه ای هم اونجور که باید عالی و فوق العاده انجام داده نشده، ولی نکته اینه تونستم با چیزی که در تصور اولیه بدم میومد ازش حال کنم، وقت بگذرونم و زیاد بهش گیر ندم. این باز خودش یه نکته مثبت. در رابطه با کمدیش یه سری جا نوشته بودم که باز مثلا یه سری جا فانه ولی یه سری جاها حالا طعن از هر چی اینطوری که میگه فاکیو میخندی میری، ولی خب نه. یعنی یه سری جاها کلا یه سری نظرهای میکسی نسبت به اثر دارم. قطعا نظرم بیشتر مثبته تا هر چیز منفی و به نظرم تو بدترین حالتی که بگیم همه چی این فیلم اصلا بده، لذت بخش نیست، اصلا برای من نیست و فیلمی که قابل توجه و قابل احترامه. یعنی تو مثلا حتی اگه لذت نبری از فیلم، لذت میبری از کاری که کارگردان داره میکنه
و چیزی که سعی داره اچیو کنه و مثلا چه بدونم این که فاز انیماتوری داره، حالا اون کویک ادیتینگش باشه، هر چیزی میخواد باشه و اینا رو گفتم که بگم تو بدترین حالت خودش به نظرم فیلم از این بد موویاییه که فان تو باشه. حالا خیلی جالبه دارم متنامو نگاه میکنم، چیزای ریزی که مثلا بهش اشاره کردم به صدای خنده باز قور زدم، ولی اوکیه دیگه. سر یه چیزی که اون موقع حالت تک کلمه‌ای برای خودم نوشتم الان یادم نمیاد، موجب شده بوده که بحثی برای خودم بنویسم و دیدم انگار مثل کسی هم مخاطباشم اشاره میکردن و اینجا حالا منم صرفا اشاره میکنم و اونم چیزی نیست در رابطه با اینکه این فیلم در اصل مثل یک رویاست و یه توهم و تصویرسازی غلط از این آدما، مگر نه نردها باحال نیستن، هم ویرجینن که من نگاه نکردم که بگم رویا من این بوده که اینطوری زندگی کنم. گفتم حتی مین کاراکتر اصلی رو دوست نداشتم اون طور و اونقدر که باید و کل پلات هم یه طوریه ولی اون مسیر فانه و تمام. اصلا من دیگه به چیزای اون شکلیش کاری ندارم. وای این تمام تصورها از نردا رو کنار میزنه، سه تا دوست دختر داره آدم کر بود و این حالت میکس و واکنش هم نسبت به چیزها رو خیلی بیشتر اون موقع نوشته بودم، حالا چه ورد بیلدینگ باشه چه چیزای دیگه، ولی خب فعلا ترجیح میدم اون تجربه کلیمو بگم به خاطر اینکه همین تازگی اومدم به یه بنده خدا گفتم برو تو فلان ویدیو راجع به اسکات صحبت کردم، بعد خودم نگاه کردم اینجوری به 20 ثانیه هم نرسیده، پس حقش بود این ویدیو رو بگیره به نظرم، مخصوصا که دارم میگم دوست داشتم. تعریف و ایراد هر چقدر هم داشته باشه کلیتش اوکی، لذت بخش بوده، پس چرا راجعش صحبت نکنم. و دیگه همین یه چند تا چیز ریز دیگه نوشتم و دیگه تمام تقریبا. درخواست و اینا خب همیشه زیاد میشه داشت، ولی یه سری چیزایی که نوشته بودم مثلا قابل توجهه، از کارهایی که میتونه بکنه در راسته گیم، از باگ ها تا صحبت راجع به مثلا آن اینتنشنال کمدی که گیم ها داشتن، یعنی می‌خواستم مثلا یه مقدار نزدیک‌تر باشه به اون ویدیو گیمی بودن که در رابطه با این آن اینتنشنال کمدی و غیر عمد بودن یک سری چیزها نمیدونم واقعا چطور میتونن جا بدنش. شاید بهتر بود حس این قضیه از گیم رو تو خودشون هوشمندانه جا بدن، ولی خب اوکی. اون پاور اف لاو و اندینگی که میگیره میمیره برمیگرده اینا اوکی بودم، باحال بود و خیلی هم با این حال میکردم. البته امیدوارم در اصل اینطوری نباشه که ویدیو گیم ادپتیشن نیست، سورس خاصی نداره حالا بجز کمیکش و کلا رو کانسپت ویدیو گیم و یک سری چیزای پاپ کالچرال این شکلی سواره که صحبتای شکلی بمونه بعدن و چیز دیگه نمیمونه. نظر شما راجع به فیلم چی بود؟ شما دوست داشتید یا نداشتید؟ من لذت بردم، خیلی تجربه لذت بخشی بود. دوست دارم تو فاصله کوتاه مدت نه ولی مثلا هر چند سال یک بار یه سری بهش بزنم. اولش فیلم انیمه‌ای دیگه، چرا که نه. چیز دیگه از طرف من نمیمونه. کامنت اگه خواستید بذارید، مثل همیشه اسپویلر اینا یادتون نره. دمتون گرم که تماشا کردید، امیدوارم لذت برده باشید و شب و روزگار خوش.